امروز زائران بهایی دور آرامگاه بهاءالله در سکوت می‌گردند. دعایان ها رفع اذیت و آزار همکیشانشان در ایران. مقام های ایران ارتباط تاریخی بهاییان را با این سرزمین دلیلی بر وابستگی آنها به اسرائیل می دانند که به زعم آنان بزرگترین دشمن مسلمانان است. بهاءالله به دستور رهبران جهان اسلام به اینجا تبعید شد. اینجا زندانی شد، اینجا فوت کرد و اینجا به خاک سپرده شد. میخوان ما چه کنیم؟ بقایای رهبر دینمون رو از زیر خاک در بیاریم و جای دیگه ای دفن کنیم؟ بهاءالله که ادعای پیامبری کرده بود خیلی زود مجبور به ترک ایران شد و بالاخره به زندانی در عکا فرستاده شد که جزئی از خاک امپراتوری عثمانی بود. 142 سال پیش دولت عثمانی به دعوت دولت ایران بهاءالله رو به اینجا تبعید کرد. با کشتی وارد اینجا شد. قلعه عکا، محل مخوف‌ترین و دوردست‌ترین زندان‌های دولت عثمانی. امیدوار بودند که با تبعید بهاءالله به اینجا جنبش بهائی‌ها رو در ایران خاموش کنند. اینجا اولین نقطه تماس بهایی هاست با سرزمینی که 80-90 سال بعد اسرائیل نام گرفت. بندر حیفا قبل از فوتش بهاءالله اینجا را محل مرکز جهانی بهایی ها تعیین کرد. در دامنه کوه کارمل، این کوه تاریخی در ادیان جهان، محل دفن دو نفر از رهبران دین بهایی. گنبد اصلی این مرکز امروز تحت تعمیر. ساختمانی که پشت سر شما هست ساختمان بیت العظم هست که بالاترین مرکز اداری دیانت بهایی است. ارتباط با این مرکز موضوع اتهام این 7 نفر رهبران جامعه بهایی ها در ایران که بیش از 2 سال است در زندان اوین در حبس هستند. مسئله مهم این است که جامعه بهایی با کشور اسرائیل در ارتباط نیست، بلکه با مرکز جهانی بهایی که هیچ ربطی به کشور اسرائیل نداره در ارتباطه. چنان که آیا میشه گفت چون که مثلا جامعه اسلام با مسجد الاقصا در اورشلیم در ارتباط هست، پس اونا هم جاسوس هستن؟ روشن است که وابستگی بهایی ها به این سرزمین به قبل از تأسیس کشور اسرائیل برمیگردد. در این سرزمین تاریخی، محل تقاطع بزرگترین ادیان جهان. کسرا نجی، BBC.